من و هوری نمیتونیم با هم بسازیم مادر جان. خونواده و اجداد تو آبروشون میره. من و پدرتم باهات میاد، حتی اگه بخوای به سمت جمال. تا حالا که یکی رو داشت همش ناز میکرد. از فردا که کوچیک شد میاد برای دل خودت. نیومدم به دستش بیارم، میخوام از دست بدم. جمال راضی شده که طلاقت. شاهمیر، شاهمیر پسرم، میدونی منم این تو دیشب تا صبح خوابم نبرد. دیروز رفتم هوری رو دیدم. میدونی چی میگفت؟ برام اهمیتی نداره مادر جان که هوری چی میگفت. فقط این برای من مهمه که خودم چی میخوام. باشه، خب تو چی میخوای؟ من و هوری نمیتونیم با هم بسازیم مادر جان، حتی یه روز. ولی اون رسوماتو چی کار کنیم که بابتش شدی شوهرش؟ از عشقت بگذر و به خاطر حفظ رسم و رسومات یه ذره کوتاه بیا. مادر جان، عشق رسوماتو در هم میشکنه. مگه به خواست من و شما چیزی میشه آخه؟ آخه تو چی میخوای؟ رو جسد یه پسر مرده شیون و زاری مادرش رو ببینی؟ تو دست برادر بزرگت اسلحه ببینی؟ یا صورت مرده مادر جانتو ببینی؟ اگه نمیخوای توی خونه باهاش باشی، برو پیش همونی که میگی دوستش داری. ولی با هوری انقدر نسبت داشته باش که بشه اسمش کنار اسمت باشه. به عشقت بگو که غیر از این خونواده و اجداد تو آبروشون میره. یه چیزی رو بهم بگین مادر جان. اگه میخواستین بچه هاتون رو از عشق محروم کنین، پس برای چی تو بچگی بغلشون میکردین و بهشون عشق یاد میدادین؟ برای چی توی لالایاتون شعرهای قشنگ صوفیانه از عشق و عاشقی میخوندین؟ اونم وقتی قرار بود همچین عشقی بعدم باعث تباهی خانوادتون بشه. اینا همش تقصیر مادرته. اون یه معنی غلط از این کلمه رو بهت یاد داده. منظور زن نیست، عشق به خدا رو میگن، عشق حقیقی. نه مادر جان، منظور من اون عشقیه که پابند رسوم نیست. فقط خدا و قدرتش و اصولش رو قبول داره، همین. دفعه دیگه که یکی مثل غلام رسول رو بغل کردین و برای شعرهای عاشقانه و صوفیانه خوندین، حواستون باشه که دارین با همین رسم و رسومات غلط می جنگین مادر جان. غیر از این نیست. باشه، من جاهلم، قبول دارم اون شعرها علیه رسم و رسوماتن. آقا شاهمیر، اون عاشقایی که مثال میزنی اونا خودشونو فنا کردن، با مخالفاشون درگیر شدن. میخوای درگیر شی؟ من نمیخوام کسی رو اذیت کنم مادر جان. فقط دارم سعی میکنم از اون نفاقی راحت شم که
میخواد منو مجبور کنه تا این رسوم رو حفظ کنم. صبحونه آماده کردم، بیا بخور. بعدش هم یه قرص بخور، کمک میکنی که بتونی بخوابی. دیگه تصمیم تو بگیر جمال، زندگی تو کن. برای من نه، برای خودت. برای خودت هم نه، حداقل برای اون دختری که الان برای نفس کشیدن داره التماس تو میکنه. مریم، میتونی امروز از سر کارت مرخصی بگیری؟ بهت نیاز دارم. تصمیممو گرفتم. چرا اینجا وایستادی هوری؟ بذار یه ذره اینجا وایسم. فکر کنم ببینم الان که شاه میرو بابا درای زندگیمو برام باز کردن، باید چی کار کنم؟ هر طرفی که بخوای بری هوری، من و پدرتم باهات میای. حتی اگه بخوای به سمت جمال بری. آره، دخترم دیگه نیازی نیست که خودتو فدای کسی کنی. چه بخوای تنها زندگی کنی، چه با کس دیگه ای. این تصمیم فقط با خودته. مریم زنگ میزنه. الو، میگه جمال راضی شده که طلاقت بده. حالا شما بگو، من باید چیکار کنم؟ کارهایی که میکنم درسته یا نه؟ تو دوستش داری؟ چه فرقی میکنه؟ اول جواب سوال منو بده. آره. پس کاری که میکنی درست نیست.
خب دیگه باید چیکار کنم؟ شما دوتا صحبت کنید. من میام. پس یعنی میخوای من اسیرش کنم؟ اون تو رو دوست داره جمال. منو فقط تحمل میکنه. این حرف حوری هم بهم گفت. ولی چرا میخواد ازم جدا شه؟ برای اینکه مجبوره. داره خودشو فدایی میکنه. عشق تو هم به جای اینکه جلوشو بگیره بیشتر داره هلش میده. جلوشو بگیر جمال. نذار قربونی بشه. چی شد که تصمیمت عوض شد؟ مامانم بهم گفت. چند لحظه چشمام رفت رو هم و بعد مادرم به خوابم اومد. گفتش برای چی؟ برای چی دخترمو اذیت میکنی؟ بدو دستشو باز کن. تو خواب دیدم دستات بسته بودن. جلو اومدم و دستاتو باز کردم. گفت برو همونجا که ازش اومدی. به من چشم قره رفت که برم. حالا دستاتو باز میکنم. حوری من طلاقت میدم. حوری من شاهمیر داره زنگ میزنه. الو.
شاهمیر داره میاد. همه چی جلوی خودش تموم میشه. شاهمیر، کجا میری؟ پیش دوستم. چه خبره؟ دارم خفه میشم. میخوام چند روزی نفس بکشم. اجازه نداری بری. مادر جان، من که بچه کوچولو نیستم که برای بیرون رفتن بخوام از کسی اجازه بگیرم. داداشت گفته که نری. من بهش اجازه دادم مادر جان. میخوای برادرها رو بندازی به جون هم؟ قیصر میخواد شلیک کنه دیگه. خب بزنه به من. زبونتو گاز بگیر زبیده. داری فتنه برپا میکنی. فتنه به راه افتاده مادر جان. من دارم سعی میکنم تمومش کنم. تو برو پسرم. برو به امان خدا. قهرمانت چطوره؟ خیلی خوب نیست. چرا؟ امروز از خواب پا شد و گفت میخواد همه چی رو تموم کنه. دیگه مشکلش چیه؟ این که داره کارش جور میشه. تا حالا که یکی رو داشت همش ناز میکرد. از فردا که کوچیک شد میاد بر دل خودت. هیچ جا نمیره مریم. حالا ببین. به این راحتی ها نیست فائزه. اون سنگه. فقط و فقط اون میتونه برای حوری خاک بشه. امکان نداره مال کس دیگه ای بشه. ببخشید. بله. با خانم مریم کار داشتم. بله. مریم خودمم، بفرمایید. اسم من شاهمیره. آشنای حوریم. میخوام جمال ببینم. شاهمیر، چطوری؟ خوبم. شما چطوری؟ خوبم. امیدوارم چیزی از این ملاقات به حوری نگفته باشین. نه خیر.
ولی آقا شاهمیر، اگه برای کار دیگه اینجا اومدین مریم. دیگه تنهامون میذارین؟ بشین. هوریو چقدر دوست داری؟ همونقدر که مادرمو دوست دارم، شایدم بیشتر. پس چرا میخوای ولش کنی؟ ولش کردم؟ دارم راحتش میکنم. خودشم همینو میخواد. اینو نمیخواد، مجبوره. هرچی که هست اون اینو میخواد. تو چی میخوای؟ تو چی میخوای؟ من میخوام برای خودت بشه. نیومدم به دستش بیارم، میخوام از دست بدم. برای چی گفتی بیام؟ که همینو ببینی؟ که بعد از تو هوری رو قبول میکنم یا نه؟ منم اومدم ببینم تو همتت چقدره که هوری رو با خودت ببری. من نمیتونم کسی رو اسیر کنم. پس یعنی میخوای من اسیرش کنم؟ اون تو رو دوست داره جمال. منو فقط تحمل میکنه. این حرفو هوری هم بهم گفت. ولی چرا میخواد ازم جدا شه؟ برای اینکه مجبوره. داره خودشو فدایی میکنه. عشق تو هم به جای اینکه جلوشو بگیره بیشتر داره هلش میده. جلوشو بگیر جمال. نذار قربونی بشه. اون درست میگفت. تو بیشتر از من دوستش داری. خیالم راحت شد. فردا میبینمت. الو شاهمیر، تو کجایی؟ پیش یکی از دوستم. واسه چی؟ یهو همچین تصمیمی گرفتی؟ یهو یعنی چی؟ تو خودت گفته بودی جمال یه شرط گذاشته. آره، ولی بعدش راضی شد که نباشی.
گفتم برم ببینمش، ببینم حرف حسابش چیه. برنامه دیگه ای که نداری؟ برنامه؟ یعنی چی؟ یعنی اگه عصبانی شی چی اون وقت؟ شاید از این که دارم اسیرت میکنم عصبانی بشم هوری. تو حس نمی کنی داری در حقش بد میکنی؟ اون این همه راهو برای تو اومده، حالا میخوای تنهایی بفرستیش بره؟ یعنی فردا باهاش بحث میکنی؟ چیزی که میخواد بشنوه رو نمیگی؟ من به خاطر تو دروغ میگم. پس اون حرفا چی بود شامیر؟ میگفتی دوستم داری، میگفتی که اونا همه درسته. من تو رو خیلی دوست دارم هوری، ولی غیرتت قبول نمیکنه دختری رو بگیری که قبلا برای یکی دیگه رفتن. هوری به جونت قسم اینطوری نیست. پس چیه؟ تو برای چی میخوای بیای؟ به خاطر مادر جان؟ یا میخوای برای پدرت فدایی بشی ها؟ من فدایی شدم شامیر. این فدایی هم الان یه ذره جون براش مونده، اونم فقط تویی. شاهمیر الان میرسه. باشه. چی میخوای بهش بگی؟ یعنی چی؟ چیزی که میخوای بگی رو به من بگو. من مطمئنم خوشبختت میکنه. به جونت قسم. یه چیزی بگم. اگه این شرط و شاهمیر گذاشته بود که جلوش منو طلاق بدی، دیگه هیچ وقت تو عمرت نمیدیدیش. برای همین خواهشن وقتی اومد چیزی بهش نگو. همین اومدنش کافیه. برای همین قبل از اینکه برسه میخوام کارو تموم کنم. دیروز یه طلاق تو دادم.
دومیشم الان میدم. هوری من جمال جمال اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.